اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک چیزی که بسیار در نظر ما مهم معلوم شما یک زمان در خلاف شی یعنی درباره شی پوستم داده بودم و درباره استعمال موبایل در منی شادی حال ها هست. ما خو اول از همون کسانی که آرسی مونه مازنا گزارش مونه که کارت در مرشته رای خو کرایی مونه برای زنا که است سخت ترین الفاظ که استلیکایی کنه که در هیچ صورت موبایل در منی شادی حال اجازت نمیدی که شما بهیرین. باز در مرحله دوم باید خودی مردم فرهنگ شی بال بوره که وقتی که اینها مور اجازت نمیده در منی حال شادی حال خود مو که است نباید موبایل که است ببری. ای دو سه در مرحله سوم باید طوری باید کاریشونه که در منی حال خودی شادی حال والا یگو سیستم بیزنا یا گو کاری کنه یا چیکاپ شونه که چیکینگ شونه که گو کس موبایل کت خود کست نورده. اگر این کار سخت است در خودی شادی حال بعضی از افرادهای امنایی که آرسی مونه در چی رشته دارای داماد باشه چی رشته دارای بیری باشه اونها به شدت که است 4-5 نفر 6 نفر دیوتی شی باقاعده بیزنه که اگر اینها پوتکی درو فوتو میگیرن اگر پوتکی درو که است درو فیلم میگیره اونها را بوره که سرزنش کنه و امو ویدیو کی کده اونها ریکارد کی کده او را دیلیت کنه. چرا زنی من چرا این چیز بسیار ضروریه ای فرهنگی از این چیز که است بسیار ضروریه که مو معنی معاشی خو رعایت چی کنی به خاطر از اینکه بسیار از افرادها د کینه مبتلا هست، بعضی از افرادها د دشمنی مبتلا هست، بعضی از افرادها حسد داره. این دختر را که است مو می‌خواستی بری بچی خو یا بری بیرار خو مور نداده گالی دختر فلان کس دیگه کس که است گرفته. لذا چیکار مونه اونجوری موبایل ریکارد مونه فوتوای شرکت است مورد منی سوشال میدیا میده و د منی اینستاگرام و غیره که است میده و میگن که تباهی و بربادی که است مشه و وی دختر که است به عزت مشه و دختر عزت و ناموس از بین مور خانهش که است هم پاشیده مشه و مشکلات که است برای خانواده که است ایجاد میشه و امی ترزانی من شما باید در پارتیا در سالگیره ها باید در هر جای بسیار زیاد خاصا والدین خود دخترو باید هوشیار باید باشه که گو کس پوتکی خرو فوتوش نمیگیره یا پوتکی درو که است سرلوجم که غریب باشه میکا بابم که کدا گو فیلمش که نمیگیره میگن که گو دختر را که است دمنی سوشال میدیا فوتوش داد مگه اینی اینترست بعضی از افرادها هست سجو و بعضی از افرادهای لاوبالی بعضی از افرادهایی که کد عزت و ناموس مردم بازی مونه خب از این کارها که است اونها انجام که است میدم مو باید هوشیار باشیم. البته زنی من بالاتر از این چیزا ممکنه مو هیچ زار کنترل نتانی ما خود ما ایرم میخوایم بگم از نگاه روایات و تعلیمات اسلامی که مو خود مو باید کار نکنی اول. چرا ما که است کدی عزت یگو کس بازی کنم چرا ما کدی گو ناموس یگو کس بازی کنم چرا ما کدی گو عزت یگو فیملی که است ما بازی کنم این چیزا که است خوب نیست. زنی من امیدوارم که طرفی از این چیزم هم شادی حال ها والا هم داماد والا هم بیری والا هم رشته دارها که است هم خودی مردم که دمنی حال که است مایا طرف شیزی چیزا که است توجه میده و که سبای روز برای از خانواده برای فیملی کو مشکل که است ایجاد نشنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.